دوستان عزیز سلام. حال یک شب سر بادام و پسته و چهارمغز ما تیر شده که ترک کرده بودیم. انشاءالله ببینیم که پوستش چه قسم جدا میشه. ببینیم بسیار با آسانی ما میتونیم پوست بادام ها رو جدا کنیم. همینطور پسته رو بهتون نشان میدم. ببینیم بسیار با آسانی پسته ما جدا میشه. بسیار آسان تا که دست میزنی خودش جدا میشه. چهارمغز خود ویدیوی قبلی خود من بیخی به طور کامل براتون نشان داده بودم. حالا باز آخر میره کلش پاک میکنم و دعوه دیگه جدا تر میکنم. دوستای عزیز، حالا که مواد ما را کلش پوست کردیم، بادام، پسته و چهارمغز پوست شده تیار است. در یک ظرف جدا او گرم از قبل که جوش دادیم ماندیم که سرد شود، به خاطر که نمیخوایم رنگ موادم تغییر بکنید. در داخل او جوشاندی که سرد شده جدا تر میکنم. بسیاری کسا میگن که مواد افمیوی ما بعض وقتا زود خراب میشه یا ترش میشه. نکاتی که باید ما رعایت کنیم است اولا که قاشق را که میزنیم حتما پاک باشه و خشک باشه، خشک بکنیم دیش استفاده کنیم. یک قاشق که استفاده کردیم با زور دو دفعه استفاده نکنیم و در یخچال نگاه کنیم مواد خود. و وقتی که من مواد پاک کردم پوست کردم گروه حتما که در او جوشانده که سرد شده او کش کردم خوب، باز در ظرف دیگه تر کردم. این نکات است که رعایت شود که باعث میشه افمیوی ما زیادتر نگاه شود و زود ترش نشه. دوستای عزیز، همونطور که میبینین من در دو ظرف افمیوی خودم مواد افمیوی رو ترک کردیم. یکی مواد شیرین کننده‌اش که انواع و اقسام کشمش قولنگ است و دیگه ظرف است که چهارمغز و بادام و پسته است. به خاطر که نمیخواستم که رنگ مواد پسته و بادام و چهارمغزم تغییر بکنه و در وقت کشیدن میره گرد میکنه. دوستای عزیز، همونطور که میبینین رنگ افمیوی من سرخ و بسیار خوش رنگ شده. این به خاطر است که من تمام مواد شیرین کننده افمیوی را در آب جوش ترک کردم. اگر شما میخواین که رنگ شفافتر داشته باشه افمیویتان، میتونین به آب شیرگرم افمیوی را ترک کنین، ولی حتما به خاطر داشته باشین که آب جوش بتین، بعد شیرگرم کنین و مواد شیرین کننده تان را ترک کنین. دوستان عزیزی بود پروگرام افمیوی ما. تا برنامه دیگه و پروگرام دیگه خدایا رو نگهدار.